سلام بچه ها. امروز میخوام لباسای زمستونی رو که بیشترشون رو بیرون از خونه استفاده میکنم مرتب کنم. این لباس ها بیشتر شامل کلاه، شلوار و بلوزهای زمستونی من میشه. برای انجام دادن این کار اول از همه تمام لباسامو از جاهای مختلف اتاق جمع آوری میکنم، از روی رگال، روی زمین، توی کشو و هر جایی که قرار دارن و همه رو داخل همین کمد که میخوام مرتبش کنم قرار میدم. من چون در حین مرتب کردن کمد فیلم برداری هم انجام میدادم، لباسا رو داخل همین کمد میچینم. شما میتونین لباسایی که جمع آوری میکنین روی تخت، مبل یا کاناپه قرار بدین و کمدتون رو کاملا خالی کنید و از نو بچینین. اما کمد من به نسبت مرتبه، فقط قسمت پایینش احتیاج به کمی تغییر داره. حدود 1.5 سال میشه که متوجه شدم لباسایی که با قصد قبلی میرم و میخرم چون میدونم بهشون احتیاج دارم، از لحاظ سایز، رنگ بندی و حتی مدل، لباسای خیلی پرکاربردی برای من از آب در میاد. درسته که لباسایی که یه دفعه میبینم و خوشم میاد میخرم هم خیلی برام پرکاربرد در میاد چون دیگه آگاهانه خرید میکنم، اما همیشه لباسای کم کاربرد من از بین لباسهایی هست که من به صورت ناگهانی تصمیم به خریدشون میگیرم، لباسایی که روش زیاد فکر نکردم. بعد از اینکه همه لباسایی که قراره تو این کمد قرار بگیره یه جا جمع آوری کردم، شروع میکنم به دسته‌بندی اونا. مثلا کلاها رو روی هم قرار میدم، بلوزا رو روی هم قرار میدم و همینطور شلوار. من یه باکس برای بلوزهایی که بیرون از خونه استفاده میکنم دارم چون تعداد اونها خیلی محدوده، فقط 3 تاست، یعنی اغلب اوقات از همین 3 تا استفاده میکنم. 3 تاشو داخل همین باکس قرار میدم. و البته من تمام کلاه‌ها رو داخل یه باکس دیگه قرار میدم. این باکس ها توی تمام لوازم پلاستیک فروشی ها یا پلاسکوها توی مدل های مختلف پیدا میشه. خب من برای بلوزم از این مدل استفاده کردم تا قابل شستشو هم باشه. من همه لباسامو غیر از جوراب داخل همین کمد که سالها پیش خودم طراحیش کردم نگهداری میکنم و از اون موقع به خودم قول دادم حجم لباسای من از این کمد بیشتر نمیشه. شاید گاهی برای تنوع بعضیاشون رو از کمد در بیارم و روی رگال چوبی دیگه‌ای که دارم بذارم، اما جای اصلی لباسای من همینجاست. برای حجم زیاد لباسا اضافه کردن کمد یا کشو راه چاره نبود، بلکه من متوجه شدم هر چقدر کمد یا کشو اضافه کنم داخل اونا پر میشه و فقط فضای خونم یا اتاقم بی جهت اشغال میشه. به خاطر همین تصمیم به کار دیگه گرفتم. من سالی 1 یا 2 بار کل لباسامو بررسی میکنم و همونطور که تو یکی از ویدیوهام به صورت کامل بهتون گفتم یک سری از لباسامو حذف میکنم. بعد از آخرین باری که لباسامو پاکسازی کردم، به ازای هر لباس جدیدی که خریدم یکی از لباسای قدیمیمو اهدا کردم. به خاطر همین هرچی بیشتر میگذره من انتخاب بهتری موقع خرید دارم و بیشتر متوجه هستم چه لباسی بخرم.
این کار باعث شده هم بتونم از فضای محدود کمدم خیلی خوب استفاده کنم، هم نگهداری لباسا راحت تره. همچنین من خیلی آگاهانه تر خرید میکنم و لباسایی که الان دارم خیلی بیشتر از لباسایی که قبلا داشتم دوست دارم. یکی از کارهایی که من در انتهای مرتب کردن هر کمد، کشو یا حتی کابینتی انجام میدم این هست که یه نگاه به کل کمد میندازم و سعی میکنم از لحاظ بصری کمی زیباترش کنم. امیدوارم دیدن این ویدیو بهتون انگیزه کافی داده باشه تا بلند شین و بخشی از کمد لباستون رو از نو بچینید و لباسایی که استفاده نمی کنید رو اهدا کنید. ممنون از اینکه این ویدیو رو تماشا کردید.